سلام دوستان عزیز، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع گل با پارافین گل وکس هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. دوستان برای درست کردن شمع گل، شمعی که به شکل گل باشه، نیاز به پارافینی داریم که این پارافین اسمش هست گل وکس. نیاز به یه سری کاتر داریم که به شکل اشکه. اگه تو درست کردن این شمع مهارت داشته باشین میتونین پارافین رو روی سطح کارتون بریزید و با این ابزار مجسمه سازی حالت اشک رو در بیارید. اما بهتره که از این کاترها استفاده بکنین چون اون حالتی رو که میخوان این کاتر در میاره. نیاز به یه سری رنگ داریم، میتونین از رنگ مایع استفاده کنین یا از رنگ جامد استفاده کنین. فتیله سنبه هست، به این میگن سنبه که هم فلزیش هست و هم از جنس پلاستیک. ابتدا مقداری از این پارافین گل وکس رو ما یه مقدار این چاقو رو میتونین گرمش کنین، اینو برش بزنین و بریزین داخل این ظرفتون که از طریق بنماری آب بشه. دوستان ببینید من این پارافین رو اومدم از وسط که نصف کردم بعد 2 تیکش کردم چون امروز میخوام یه گل رز بهتون یاد بدم. وسط گل رز همیشه از گلبرگ های دوربرش مقدار پررنگ تره، به خاطر همین رو 2 نصفش کردم که یه مقدار که آب شد یه مقدار رنگ رو میریزم پررنگ تر بشه که قسمت وسطش در بیاد. بعد بقیه رو آب میکنم، رنگ کمتری میریزم که گلبرگاش کم رنگ تر بشه. حالا منتظر میمونیم تا اون پارافینمون آب بشه. پارافینمون آب شد بچه ها. حالا من چون میخوام وسطش کم پررنگ تر در بیارم همیشه این قسمت بیس کارم رو یه مقدار چند قطره سفید میریزم. بعد اون رنگی که میخوام البته درجه گازو کم کردم. وسط گل یه مقدار پررنگ تر میشه. این صورتی رو یکم بیشتر میریزم، پررنگ تر در میاد. یه مقدار سفید ریختم که حالت پاستیلی در بیاد. گازم که کمش میکنم. خب ببینیم بچه ها، شما باید برای زیر کارتون یه سینی داشته باشین که روی اون سینی، چون سینی مقدار لبه داره، پارافین سرریز نمیشه، نمیریزه پایین. بعد روی اون سینی رو حتما باید یه کاغذ روغنی بذارین. وقتی که پارافین رو روی این کاغذ روغنی میریزین بعد میتونید راحت کاتر بزنین. بچه ها ببینین پارافینی رو که شما میخواین برای شمع گل استفاده بکنین حتما باید پارافینی باشه که خاصیت کشسانی داشته باشه، یعنی انعطافی باشه، نرم باشه، بتونین اونو شکلش بدین، بتونین از سنبه استفاده کنین و با سنبه اونو تمام گلبرگاشو نازک در بیارین. البته امروز من این شمعی که دارم درست میکنم از گل وکس دارم استفاده میکنم، یعنی پارافین گل دارم استفاده میکنم که دیدین حالت جامد داشت. شما میتونین یعنی اگه تو بازار وجود داشته باشه ممکنه که به صورت گرانول هم وجود داشته باشه، میتونین بخرین. الان ببینین من امروز رنگ صورتی استفاده کردم، شما میتونین گل رو به رنگ زرد و یاسی، ببینید هم جامدش هست هم مایعش هست، میتونین درست کنین و به همون شکل، یعنی قسمت وسط گلو یه مقدار پررنگ تر. خب الان نگاه کنین بچه ها، من اینو آبش کردم، رنگم که درست کردم تو سطح این سینی، تو سطح سینی که یه کاغذ روغنی هم گذاشتم میریزم. نگاه کنین تا کاملا سرد بشه و خودشو بگیره. بچه ها من این قسمت گلبرگ بیرونی رو گذاشتم، این ریختم تو این کاغذ روغنی روی سینی تا این یکم خنک بشه، بسته بشه. من گلبرگ های بیرونی رو هم درست کنم، چند قطره سفید میریزم و صورتی رو کمتر میریزم. نگاه کنید چون میخوام گلبرگ های بیرونی مقدار کم رنگ تر در بیاد. خب دوستان نگاه کنین این یه مقدار بسته شده، فقط نباید بذاریم که زیاد سفت بشه.
الان زمانی هستش که شما میتونید کاتر بزنین. ببینید من گفتم در چند سایز مختلفه. شما از قسمت داخل گل که گلبرگ های کوچیک‌تر داره قالب میزنین. ببینید خیلی آهسته اینو بر میدارین، بعد میذارین کف دستتون. این سنبه آروم نگاه کنین، گلبرگ هاشو فشار میدین رو سطح قسمت خارجی، یعنی رو لبه های گل. چون پارافینه ببینید مواظب باشین که پاره نشه. نگاه کنین. حالا بچه ها اینو نگه میدارین، یه جا میذارین. از برای داخلش فیتیله باید استفاده کنین، یا از فیتیلای معمولی استفاده کنین یا فیتیله نسوس. خب اینو چون میخوایم فیتیله مقدار در بیاد، نگاه کنین یه مقدار از قسمت گلبرگ بزنه بیرون. حالا خیلی آهسته یه پیچ کوچولو میدین. ببینین قسمت داخل گل پایینش رو نگاه کنین، با انگشتتون خوب فشار میدین به این صورت. حالا میذاریم بمونه. گلبرگ بعدیشم یه جای دیگه نگاه کنین، باز همون کار سنبه میزنین که این مقدار نازک بشه. ببینید حالا نگاه کنید درست روبروی اون گلبرگ آروم اینو میبندیم به این صورت. دوباره کاتر میزنیم، بر میداریم. یه مقدار میتونیم با انگشتاتون یه فشار کوچولو بدین، بعد میذارین کف دستتون. بچه ها فقط ببینین من الان دارم این پارافین رو دست میزنم، دارم کاتر میزنم، یه مقدار گرما داره. این زمانی که کم گرما داره شما باید اینو کاتر رو شروع کنین بزدن. اینم درست روبروی همون. سر میخوره. خب ببینین الان 3 تا گلبرگ روی این دیله بسته شده. باز کاتر میزنم. کاتر اینجا زدم گذاشتم. ببینین بچه ها نگاه کنین. میدونم این قسمتی که میبینین که چطور براقه قسمت لبه های گلبرگو، ببینین به خاطر همون خاصیت انعطافی که این پارافین داره. نگاه کنین. خب حالا ببینیم بچه ها نگاه کنین، اولی رو که قسمت حالت غنچه درست کردم، یکی روبروی اون و یکی هم روبروی اون یکی گلبرگ. حالا این یکی رو میذارم ما بین این دوتا. نگاه کنین با دستتون خیلی آهسته پایین رو فشار میدین، نگه میداریم. یه گلبرگ و بچه ها ببینین کاتر زدم، با 2 تا انگشتام لبه های گلبرگ رو ببینین نازکش کردم. گرما رو گلبرگ رو من احساس میکنم. حالا که میخوام بذارم نگاه کنین کنارشون که ببینین اولی گذاشتم یکی رو به روش یکی هم این ورش. حالا ما بین 2 تا یه گلبرگ گذاشتم، بغلش یه دونه میذارم، با این 2 تا انگشتام پایین گل رو یه مقدار محکم میکنم. فقط این لبه گلبرگ رو میخواستم بگم بچه ها نگاه کنین، لبش رو یه حالت با 2 تا انگشتاتون به سمت بیرون یه شکلی میدین. ببینین یه انگشت رو میذارین وسط، این 2 تا رو با هم دیگه یه حالتی فشار آروم فشار میدیم به سمت پایین که به این صورت میشه. اینو ادامه میدیم. یه دونه دیگه گلبرگ بذاریم دیگه کافیه. بعد میریم رو گلبرگ های بزرگتر. قسمت داخل گل از کاتر کوچیک استفاده کردم و حالا برای قسمت های بیرونی گلمون از کاتر یه سایز از اون بزرگتر دارم استفاده میکنم. باز به همون شکل بچه ها ببینین قالب میزنم، کاتر رو میزنم به پارافین، فقط رنگش مقدار کم رنگ تره. بکنین
از اون یه مقدار بزرگتره. باز بچه‌ها ببینین گرما رو تو انگشتام حس میکنم. دو طرف این یعنی تمام لبه های گلبرگ رو میتونید با انگشتاتون یه حالت بکشید و نازکش کنید. میتونید رو کف دستتونم بذارین و از سنبه استفاده کنین، ولی چون این پارافینه و سریع خشک میشه این سرعت عمل کارتون باید یه مقدار بیشتر باشه. نگاه کنین، یعنی من دارم این کار رو انجام میدم کف دستم گرمای پارافین رو احساس میکنم. باید این گرما رو داشته باشه تا بتونید شما این گلبرگ ها رو حالت بدین. حالا بچه ها نگاه کنین، گلبرگ از کاترمون یه مقدار بزرگتر شد چون کشیده شد. حالا نگاه کنین یه مقدار با 2 تا انگشتاتون این لبه گلبرگ ها رو حالت بدین. این هیچ قانون خاصی نداره که حالا حتما باید به همین صورت در بیاد، نه، میتونه حالت چین چین هم داشته باشه. ببینید از قسمت بازش باید شروع کنین. از هر طرفی که هست اشکال نداره، فقط از قسمت باز 2 گلبرگ باشه که این گلبرگ جدید رو میخواین بذارین. یه حالتی به این لبه گلبرگ میدم و سریع این کار رو انجام میدم. پایینش رو ببینین با 2 تا دستام، یعنی با 2 تا انگشتام فشار میدم آروم که این قسمت گلبرگ بمونه. حالا گلمون رو میذاریم آروم پایین و دوباره ببینین همون لحظه باید کاتر رو انجام بدیم، بزنیم. نگاه کنین ببین چقدر این کلفته و ضخامت داره. ببینین با لبه با 2 تا انگشتاتون لبه گلبرگتون رو یا آهسته فشار میدین. فقط گفتم سرعت عمل باید داشته باشین. نگاه کنین چون به هر حال پارافینه و این سریع خشک میشه. از کناره همون شروع میکنیم به قرار دادن گلبرگ. همینطور ادامه بدیم تا شبیه یه گل بزرگ در بیاد. این تا 2 مرحله با 2 قالب پیش رفتم، یکی این و یکی هم این یکی، یعنی تا اینجا با این 2 قالب رفتیم جلو. حالا برای گلمون بزرگتر بشه باید قالبش رو چیکار کنم بچه ها؟ بزرگتر برمیدارم. نگاه کنین با این قالب که یه مقدار بزرگتره. اونم به همین صورت ما بین دست این انگشتامون نگه میداریم، نازکش میکنیم، میذاریم کف دستمون، یه گودی قسمت وسط گلبرگ ایجاد میکنم. گلبرگ لبه هاشو برمیگردونم، یه کوچولو بهش فرم میدم و ما بین این گلبرگ ها میذارم و تا پایان گل به همین صورت ادامه میدم. دوستان عزیزم، آموزش امروز گلرز دستساز به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید و ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودین. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.